الان تو دنیا یک قدری متاسفانه یخرجون من دین الله واجا نیست. مسئولیت کیه؟ پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، قرآن کریم، ائمه اطهار درست معرفی نشدن، دشمنا بد معرفی کردن، اونایی هم که دوستان هستن درست معرفی نکردن. اینجور شد. کشورهای اسلامی هم که متاسفانه هر دو کشورهای اسلامی انقلاب شد. اونقدری که من یادم از 52 میلادی تا حالا که 22 میلادی که 70 ساله که انقلاب مصر شد، تا حالا یه دونه از انقلابات دیدید که وقتی که سر کار بیان اونایی که انقلاب کردن نکشن، اعدام نکنن؟ این پیغمبر خدا، پیغمبر خدا که نه فقط چون سر کار اومدن قبلی ها رو نکشتن، قبلی هایی که ظلم کرده بود، صدها و صدها توی مکه مکرمه بودن وقت فتح مکه که اینا یا آدم کشته بودن تو جنگ ها، 10 جنگ ضد پیغمبر صلی الله علیه و آله، یا زخمی کرده بودن یا معلول کرده بودن یا مصادره کرده بودن یا کتک زده بودن یا این حرف زیبا نیست به دنیا، نباید رسیده بشه. کی باید برسونه؟ تک تک ماها مسئولی، تک تک هر کسی قد خودش، و این واجب عینی بلا اشکال.